سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستین و این ویدیو رو میبینید خوب باشید. ما امشب اومدیم به غرب تهران. اینجا اتوبان شهید ستاری هستش، یکی از بهترین مراکز خرید تهران تو این منطقه قرار داره به نام مرکز خرید کوروش که میخوایم با هم دیگه تو این ویدیو بریم اطرافش و داخلش و قسمت‌های مختلفش رو ببینیم و لذت ببریم. امیدوارم که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه ما باشید.
if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality, is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You
نظرتون چیه؟ مثل همیشه بریم داخل یکی از فروشگاه، مثلا این فروشگاه، ببینیم که قیمت لباس‌ها الان تقریبا چقدره. این تیشرت رو ببینیم، میگه در واقع فصل تیشرت تموم شده، قیمتش 498 تومنه، میشه حدود $10 که قیمت رو به دلار هم بگم که مخاطبای خارجیمون هم بدونن حدوداً چقدر میشه. قیمت این شلوار هم ببینیم $1,089,000 تومن، تقریبا میشه $22. برای خانوم هم یه لباس قیمت بگیریم. این لباس $719,000 تومنه، میشه حدود $14. همونطور که دیدید این مرکز خرید خیلی شلوغه، به خاطر اینکه خیلی محبوبه توی تهران و مردم زیادی همیشه برای خرید کردن و برای حالا تفریح به اینجا میان، چون دیدید شهر بازی هم داره، فودکورت و رستوران هم داره، طبقه آخرش روف گاردنه که یه محیط خیلی جذابیه واسه غذا خوردن، و اینکه این طبقه و طبقات بالایی هم سالن‌های سینما هستش و تئاتر که میگم از هر نظر باعث شده که این مرکز خرید فوق‌العاده باشه و شلوغ و محبوب.
دوستای عزیزم، همراهان همیشگی، خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو رو دیدید. من کمتر ترجیح دادم تو این ویدیو صحبت کنم چون انقدر حال هوای مرکز خرید کوروش خوبه که دوست داشتم شما حالا مغازه‌ها رو نگاه کنید و جنب و جوش مردم رو ببینید و لذت ببرید. حتما نظرتون رو به ما درباره این ویدیو تو قسمت کامنت ها مثل همیشه بگید. براتون بهترین ها رو آرزو می‌کنیم. مواظب خودتون هم باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ. I wish I knew